و اما راویان اخبار و ناقلان توانا و قصه گویان کهن و چابک سواران دشت سخن گردونه کلام را این گونه به گردش درآوردند که در روزگاران قدیم جوان بغدادی میزیست که از مال دنیا بی نیاز بود. روزی جوان در بزمی چشمش به جمال کنیزکی مطرب افتاد و یک دل نه 100 دل عاشق او شد. پس به بهای گرانی او را خرید و به منزل آورد و همه سال در راه او خرج‌های گزافی کرد و آخرالامر مفلس شد و کار او به فقر و نداری کشید. روزی کنیزک به او گفت: روزی که دارا و توانگر بودی همیشه در اسراف و ولخرجی به سر می بردی و هیچ فکر چنین روزی نکردی. حالا که به واسطه ندانم کاری تو از گرسنگی در آستانه مرگ هستیم، باید چاره‌ای بیندیشی و فکری کنی. پس بیا و مرا به بازار ببر و بفروش تا هم تو به دینار و نوایی برسی و هم من به نان و غذایی. بغدادی که بسیار عاشق بود از پذیرفتن سرباز زد. از قضا در مدت 1 سالی که کنیزک نزد او بود، برای تمرین و ممارست آواز و بربط و طرب استادی گرانمایه به نزد آنها می آمد و بغدادی در اصطلاح موسیقی مهارتی خاص و زیاد کسب کرده بود. روزی با دوستی به مشورت برخاست و دوست نادانش پیشنهاد کرد که برای تو هیچ راهی بهتر از این نیست که خود را مطربی معروف معرفی کنی و با این کنیزک در مجلس بزرگان حاضر شوی. هم تفریحی خواهی کرد و روزها به شادی بر تو خواهد گذشت و هم پولی به دست می آوری. بغدادی گفت: آری، کسی که با نادان مشورت بکند لیاقتش پاسخی بهتر از این نمیتواند باشد و کسی که یک احمق را مشاور خودش قرار بدهد نباید انتظار پاسخی بهتر از این داشته باشد. آخر مرد ناحسابی، نان بدون آب و آبرو به چه کار من آید؟ من چطور میتوانم در مجالسی که روزی خودم صدر نشینان بودم به مطربی بپردازم؟ چون چند روزی به این منوال گذشت، کنیزک دوباره لب به سخن گشود و پیشنهاد داد که او را به بازار ببرد و بفروشد تا هر دو از رنج گرسنگی نجات یابند. بغدادی که چاره‌ای جز این برای خود نمیدید، ناچار پذیرفت. با رنج بسیار و اشک خونبار به بازار رفت و کنیزک را با خود برد. از قضا جوانی هاشمی از بصره برای سیاحت و تجارت به بغداد آمده بود. به دیدن کنیز دل به او بست و به 1500 دینار او را خرید. بغدادی زمانی که همیان زر را در دست گرفت از کرده پشیمان شد و بنای زاری و التماس گذاشت و کنیزک چون خواری و دیوانگی خواجه‌اش را دید از او دیوانه تر شد و بنای زاری و شیون گذاشت. ولی هرچه کردند جوان هاشمی حاضر به فسخ معامله نشد. لذا بغدادی کیسه زر برداشت و سر به بیابان گذاشت، چون می ترسید که اگر به خانه‌اش بازگردد و خانه خالی و بدون کنیزک را ببیند دیوانه شود. همینطور که می رفت خسته و ناتوان در خرابه‌ای وارد شد. کیسه زر را به زیر سرش گذاشت و به خواب رفت. از قضا حرامی که از حال او مطلع بود و او را تا خرابه تعقیب کرده بود کیسه را ربود و فرار کرد. حالا که من اینجام تا برای تو قصه بگم، تو هم اینجا باش و با سابسکرایب و لایک و کامنت های قشنگت از کانالمون حمایت کن. صبح که بغدادی بیدار شد کیسه زر را پیدا نکرد. خاک بر سر کنان و جامه دران بر حال و بخت سیاه خود میگریست و از درماندگی و ناچاری به لب دجله رفت و خود را به آب انداخت تا غرق شود. مردمی که آن اطراف بودند این صحنه را دیدند و به آب پریدند و او را نجات دادند. در این حال پیرمردی که حال خواجه را چنین زار و خراب دید او را به خانه برد و احترام کرد.
و بغدادی تمام ماجرا برای او بازگو کرد. پیرمرد به او گفت: فرزندم، درست است که مال از دست داده ای و یار از بر تو رفته است، اما تو اولین کسی نیستی که جامه فقر پوشیده ای و جام عشق نوشیده ای. با کشتن خودت به جایی نخواهی رسید. دل به امید ببند و مطمئن باش که شب تو سحری در راه دارد و بخت خفته تو روزی بر درت خواهد کوبید. بغدادی از این سخنان سکنا و نشاطی گرفت. پس روز بعد قصد سفر نمود تا بخت خود را در آن سوی آبها بیابد. چون به کرانه دریا رسید، کشتی را دید پر از لباسهای نفیس و پارچه‌های گرانبها. به ملاحی که در آن نزدیکی بود گفت که مرا در این کشتی جای بده. ملاح گفت: این کشتی از آن جوان هاشمی است و من مسافر بی اجازه و اذن او نمیتوانم بپذیرم، ولی میتوانی به رخت و لباس ملاحان درآیی و با ما هم سفر شوی. بغدادی که جوان هاشمی را شناخته بود و میدانست کنیز دلربای او نیز در این کشتی است، لباس ملاحان پوشید و به خدمت در کشتی پرداخت تا مگر روزی چشمش به جمال کنیزک روشن شود. باری چند روزی گذشت تا سرانجام کنیزک خود را به همراه خدمتکاران و مراقبان دید که به عرشه کشتی برای سیاحت آمده است. چون چشمش به جمال کنیزش افتاد، قوت از دست و پایش برفت و بر بخت خود شکر گفت که توانسته است بار دیگر معشوق خود را ببیند، حتی از دور و برای لحظه‌ای. بعد از مدتی کنیزک که بر روی عرشه ایستاده بود بنای گریه و زاری سر داد و جوان هاشمی او را در بر گرفت و گفت: آخر زیبای دو عالم، این همه گریه و زاری، اشک و آه تا به کی؟ من تا چه زمانی باید صبر کنم تا به وصال تو برسم؟ آخرین گریه و زاری را تمام کن و ما را به شنیدن صدای خود خرسند نما. کنیز داستان عشق و شیدایی خود را برای جوان بازگو کرد. جوان او را دلداری داد و گفت: تو تنها کسی نیستی که از یار جدا افتاده ای. بسیاری از این جام نوشیدند و عاقبت جامه صبر پوشیدند. کنیزک به ناچار بربط به دست گرفت و آهنگی به غایت سوزناک و جانگداز بخواند و سپس از شور و غم عشق به اغما رفت. جوان بغدادی چون این صحنه ها را دید تصمیم گرفت تا به هر طریقی کنیزک را از حضور خودش در کشتی آگاه کند. پس از فرصت استفاده کرد و بربط کنیزک را برداشت و آهنگی که زمانی برای کنیزک نواخته بود را آغاز کرد. کنیزک با شنیدن آواز بربط به هوش آمده فریاد برآورد که به خدا سوگند یار بغدادی من در این کشتی باشد. جوان هاشمی که از غم و ناله های کنیزک به سطوح آمده بود گفت که خدا کند که چنین باشد تا ما از رنج دیدن گریه و شنیدن ناله های تو رهایی یابیم. پس دستور داد تمام ملاحان حاضر شوند و از ایشان پرسید که آیا غریبه‌ای به کشتی راه دادند؟ ملاحان از ترس تنبیه ساکت ماندند، اما جوان بغدادی جلو رفت و خود را معرفی نمود. جوان هاشمی او را به نزد خود خواند و از حال و روزش پرسید. بغدادی داد سخن داد و قصه خود را تعریف کرد. جوان هاشمی که این سخنان شنید شرح حال کنیزک بازگو کرد و گفت: از روزی که او را خریده جز اشک و آه و ناله نه سخنی از او شنیده و نه به کام دلی رسیده. پس جوان و کنیزک را به هم رساند و کنیزک با دیدن جوان چون مرده‌ای که آب حیات نوشد جان به تن کشید و بنای خواندن و رقصیدن نهاد، آنگونه که ماهیان دریا در خروش آمدند. چند روزی که گذشت به جزیره‌ای رسیدند که همگی برای رفع حاجت و بازدید از جزیره پیاده شدند. اما زمانی که بغدادی به ساحل بازگشت دید که کشتی بدون او به سوی مقصد روان شده است.
جوان نگونبخت پس از عجز و لابه بسیار تنها چاره در این دید که راه صحرا در پیش گیرد و از خشکی خود را به بصره برساند. پس قوتی فراهم کرد و به راه افتاد و به سختی بسیار خود را به بصره رساند. بصره شهری بزرگ و شلوغ بود. هرچه پرسجو کرد کسی از جوان هاشمی خبر نداشت. پس به جستجوی کار پرداخت و پس از مدتی در دکان بقالی به کار حسابرسی و نگه داشتن دخل و خرج پرداخت و از این بابت روزی 1 درهم می گرفت. مدتی گذشت و بقال از امانتداری و صداقت بغدادی مطمئن شد. پیشنهاد کرد که او را داماد خود نماید. بغدادی نپذیرفت و همچنان غمناک و دل شکسته بود و در هر کوچه و بازار به دنبال ردی و نشانی از گمشده خود می‌گشت تا اینکه روزی در بازار یکی از ملاحان و غلامان کشتی را دید و شناخت و همراه او به نزد جوان هاشمی رفت. خواجه او را بسیار گرامی داشت و گفت زمانی که تو از کشتی جدا ماندی گمان کردم که مرده ای. پس زمانی که به بصره رسیدیم به کنیزک گفتم که حال که نه به وصال من دل میبندی و نه از وداع او دل میکنی به من بگو با تو چه کنم. کنیزک بینوا از من خواست تا او را رها کرده تا در قبرستان بر سر گوری خالی به عزلت و تنهایی تا پایان عمر خود به شیون و زاری بپردازد. بغدادی به قبرستان رفت و در کنار قبری کنیزک را یافت. بر سر قبر ایستاد و به خواندن فاتحه پرداخت. کنیزک سر از قبر برداشت و او را یافت و شناخت. بغدادی و کنیزک پس از تمام رنج‌ها و مصیبت‌ها به وصال هم رسیدند و در کنار هم سکنا گرفتند.